ما چون این مسئله رو از چند دقیقه قبل هم گفتیم، الان هم خدمتتون میگیم، ما از این موضوع در امان نیستیم و این پدیده‌ایه که ما همواره در معرض اون هستیم و قائلا حالا در اونجا به یه نحوی کنترل شده، ولی این پایان قضیه باز نیست. باز هم ما ویروس ها و موجودات میکروارگانیسمی دیگری رو خواهیم داشت که سطح هوشیاری و هوشمندی اونا بالاتره و میتونن این واکسن ها رو در واقع دور بزنن و در قبال این واکسن ها نسل بعدی میتونن مسموم باشن. این اتفاقیه که ما میدونیم که قبلا افتاده، باز هم میفته و روز به روز سطح هوشمندی و هوشیاری و اون این که چگونه به اصطلاح با عوامل تهدید کننده حیات ویروس ها و اینها چگونه مبارزه بکنن، این سطح بالاتر میره. همونطور که آنتی بیوتیک ها خب دیگه کارای خیلی زیادی ندارن و نسبت به گذشته باکتریا و اینها در مقابل آنتی بیوتیک ها مسئولیت پیدا کردن و شاید ما هی باید مدام چیزای دیگری رو دنبالش باشیم. انسان از دیرباز با پاندمی ها مواجه بوده که جان میلیون ها نفر را در طول تاریخ گرفته و همچنان برخی از آنها در حال ثبت موارد جدید هستند. در این مواجهات غلبه انسان بر بیماری ها باعث شده تا به غروری مبتنی بر این باور برسد که میتواند بر تمامی پاندمی ها غلبه کند، بی آنکه به ارزش‌های اکوسیستم زمین و هماهنگی با آن توجه کند. در 2 دهه گذشته انسان توانسته است از 5 بیماری بزرگ نظیر سارس، مرس، ابولا، آنفولانزای پرندگان و آنفولانزای خوکی عبور کند. اما 6مین پاندمی یعنی ویروس کرونا یا کووید 19 که از مارس 2020 آغاز شد، او را با چالشی عظیم روبرو ساخت. این پاندمی نه تنها جان نزدیک به 15 میلیون نفر را طبق آمار سازمان بهداشت جهانی گرفت، بلکه پیامدهای آن بر اقتصاد جهانی به مراتب گسترده تر از خود بیماری بود. این پیامدهای منفی گسترده به حدی بود که رهبران 23 کشور جهان، سازمان جهانی بهداشت و اتحادیه اروپا را بر آن داشت تا در فروردین 1400 با این باور که پاندمی کووید 19 آخرین بیماری همهگیر جهانی نخواهد بود، گرد هم آیند و با تصویب قطعنامه‌ای بر لزوم آمادگی برای مقابله با هر گونه پاندمی احتمالی در آینده تاکید کنند. آنها اعلام کردند که ضروری است تمامی کشورها در جهت تقویت آمادگی خود برای پیشگیری و یا کاهش آثار بحران‌های اپیدمیک سرمایه‌گذاری کرده و دسترسی عادلانه جهانی به واکسن‌ها، تشخیص‌ها و داروها را در پاندمی‌های آینده برای مردم فراهم کنند. اهمیت این موضوع تا حدی بود که سازمان ملل روز 27 دسامبر 7 دی ماه را به عنوان روز جهانی آمادگی برای مقابله با اپیدمی‌ها نامگذاری کرد. علاوه بر بیماری‌های نوپدید، تغییرات اقلیمی و تخریب محیط زیست زمین ساز ظهور و گسترش این بحران‌ها هستند. تخریب زیستگاه‌های طبیعی، افزایش دما، تغییرات در الگوهای بارش و آلودگی‌های زیست محیطی، تماس بیشتر انسان با میکروب‌ها و گونه‌های ناشناخته را افزایش داده و ظهور بیماری‌های جدید را تسریع کرده است. به عبارت دیگر، تغییرات اقلیمی شرایطی را فراهم کرده که بیماری‌ها از گونه‌های مختلف به انسان منتقل شوند و پاندمی‌های آینده شدیدتر و غیرقابل پیش‌بینی‌تر شوند. در این راستا، مکتب عرفان کیهانی حلقه و سازمان صلح طاهری
در تاریخ 8 بهمن 98 در اطلاعیه‌ای به مناسبت گسترش بیماری کرونا در جهان یادآور شد که اپیدمی‌ها بخشی از استراتژی‌های اکوسیستم‌های کیهانی و زمینی برای حفظ تعادل حیات در کره زمین و مهار انسان است. در این روند میکروارگانیسم‌ها که میلیون‌ها سال در تعادل نسبی زیستند، به ناگاه با رویکردی تهاجمی و غیرعادی به انسان، حیوان، گیاهان و دیگر موجودات حمله می‌کنند. این رویدادها می‌تواند نتایج حکمت‌آمیزی به همراه داشته باشد که انسان قادر به درک کامل آن نیست، اما در نهایت این اقدامات پیچیده به حفظ تعادل حیات و رهایی زمین از تهدیدات جدی منتهی می شود. ویروس کرونا موفق شد ارتباط انسانها را قطع کند، چرخهای صنعت و تکنولوژی را متوقف سازد و زندگی انسانهای ناآگاه و منفعت طلب را به عنوان جریمه‌ای برای تخریب زمین فلج کند. این توقف موقت به زمین فرصت داد تا از آلودگی‌های صوتی، امواج و دیگر آلاینده‌ها رهایی یابد و کمی از گرمای خود بکاهد. آلودگی‌های محیطی همچون امواج ناشی از فرکانس‌های مختلف موبایل‌ها، رادارها، رادیو و تلویزیون تهدیدی جدی برای حیات موجودات مختلف است و اکوسیستم را به واکنش وادار می‌کند. با چنین زمینه‌ای در آینده‌ای نچندان دور، انسان ممکن است با ویروس‌های فوق هوشمند مواجه شود که ویروس‌های کنونی در مقایسه با آنها تنها اسباب بازی‌هایی به نظر می‌رسند. مقابله با این ویروس‌ها از روش‌های معمول خارج خواهد بود و تنها از طریق تعامل‌های شعوری قابل کنترل خواهد بود. بدون آگاهی از جایگاه انسان در نظام هستی، وحدت پیکره حیات و احترام به اکوسیستم‌های طبیعی، بشر همچنان در معرض بحران‌های شدیدتر قرار خواهد گرفت. کسانی که به قوانین اکوسیستم احترام می‌گذارند و در حفظ آنها تأثیر دارند، اکوسیستم نیز از آنها بهتر محافظت خواهد کرد. اما کسانی که این قوانین را نقض کنند، بیشتر در معرض خطر قرار خواهند گرفت. در هر صورت، نجات قطعی از پاندمی‌ها و دیگر معضلات بشری در کسب معرفت، شناخت جایگاه انسان در هستی و گسترش آگاهی هاست. بشر تنها با احترام به قوانین اکوسیستم و همفازی کیهانی و تعامل مسئولانه با طبیعت می‌تواند به آینده‌ای پایدارتر و عاری از بحران دست یابد.